بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد مسئله بسیار مهمی است که در زندگی ما بسیار اتفاق میفته و اون هم قسم خوردن هست. قسم خوردن یکی از مسائل بسیار مهم در زندگی هر انسان مسلمانه و مسئله ای که روزانه ممکن اتفاق بیفته در زندگی هر یک از ماها. حالا آداب این قسم خوردن چگونه هست، یا ما آیا باید همه کارهایی که انجام میدیم بر روی انجام اونها قسم بخوریم، یا اینکه چگونه باید عمل کنیم در این باره؟ آیا درسته که مثلا ما به پدر، مادر یا به هر چیز دیگری غیر از خدا قسم یاد کنیم و در امور زندگیمان کارهایی که نارواست قسم بخوریم، یا اینکه اموری که حرام است قسم بخوریم یا نه؟ در این مورد این برنامه اختصاص دادیم به این موضوع که بسیار مهم هست و دارای اهمیت هست. حالا آداب این عمل چیست؟ قسم خوردن. اولا مسئله‌ای که بسیار مهمه اینه که انسان مسلمان وظیفه داره که فقط به خداوند قسم یاد کنه و هرگز به غیر از خدا قسم یاد نکند. زیرا درست نیست، در دین مبین اسلام هرگز جایز نیست که انسان مسلمان به غیر خدا قسم یاد کند. زیرا قسم یاد کردن بر چیزی دلالت بر بزرگداشت اون چیز میده، یعنی ما اون چیز رو بزرگ میداریم که براش قسم یاد میکنیم. و تعظیم جز برای خداوند برای هیچ کسی دیگری جایز نیست که ما تعظیم کنیم. پس قسم یاد کردن یک نوع تعظیم هست برای اون کسی که قسم یاد میکنیم براش. به همین خاطر رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که من حلف بغیر الله فقد اشرک. کسی که به غیر خدا قسم یاد بکند در حقیقت شرک ورزیده. و در جای دیگری رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند ان الله ینهاکم ان تحلفوا بآبائکم. خداوند شما را باز می‌دارد، نهی می‌کند از اینکه به پدرانتان قسم یاد کنید. فمن کان حالفا فلیحلف بالله او و الا فلیصمت. پس هر کسی که میخواد قسم یاد بکند پس به خدا قسم یاد کند، یا اینکه ساکت بشه. یا به خدا قسم یاد کن یا ساکت باش و قسم یاد نکن. پس این اولین ادب از آداب عبادت اینه که ما فقط به خداوند قسم یاد بکنیم، نه به کسی دیگر. اما خداوند خودش به هر چیزی که میخواد قسم یاد میکنه، چون خالق هست، عظیم هست. در قرآن کریم بسیاری از موارد داریم که خداوند به خیلی چیزا قسم یاد کرده، چون خداوند خالق هست و میتونه به مخلوقاتش قسم یاد بکنه. لا اقسم بهذا البلد والشمس وضحاها واللیل اذا یغشی اذا الشمس کورت. پس خداوند به هر چیزی که دوست داره میتونه قسم یاد بکنه
ولی بنده فقط به خدا باید قسمیات بکنه. این اولین آداب از آداب قسمیات کردن. و ظاهره ای که بسیار در پیش ما رسم افتاده، قسمیات کردن به پدر و مادر، یا مثلا میگه به سر فرزندم قسم، به پدر و مادرم قسم، به جون فرزندم قسم. اینها درست نیست، شرک است. این گونه نباید قسمیات بکنیم. اگر لازمه که قسمیات کنیم، به خدا قسم، به خدا قسم. دوم از آداب، یا دومین آداب از آداب قسمیات کردن، اینه که انسان صادق باشه، راستگو باشه در قسم یاد کردن و قسم خوردنش، راست باشه، راستگو باشه. و چون هرگز درست نیست که انسان به چیزی قسم یاد بکنه که دروغه. این ظاهره باز بسیار در امروزه در بین ما مسلمانان اتفاق میفته که قسم یاد میکنیم به دروغ، خصوصا هنگام شهادت دادن. این خیلی مهمه. انسان میاد به دروغ شهادت میده به نفع کسی، خصوصا در دادگاه ها امروز. این خیلی خطرناک هست که انسان به دروغ بیاد قسم یاد بکنه، به خدا قسم یاد بکنه که بله این حق فلانی است و من شاهد هستم، در حالی که خودش هم میدونه که داره دروغ میگه. و این دیگه مصیبت بالای مصیبت هست که انسان میدونه داره دروغ میگه و بر این دروغش هم خداوند رو شاهد قرار میگیره و به خداوند قسم یاد میکنه. این دیگه جرمش سنگین تره. این بهش میگن یمین غموس، یعنی انسان رو، صاحبش رو در گناه فرو میبره، جزو گناهان کبیره هستش. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند و ما یزال الرجل یکذب و یتحری الکذب حتی یکتب عند الله کذابا. بعضی از مردم هستن صفتشون اینه، فقط انگار درست شدن که خلقت شدن برای قسم خوردن دروغ. و ما یزال الرجل یکذب، یعنی پیوسته شخص دروغ میگه، در زندگیش همش دروغ هستن، پایه و اساس زندگیش دروغه و پیوسته دروغ میگه. و یتحری الکذب، و به دنبال دروغه. حتی یکتب عند الله کذب، تا اینکه این شخص دیگه نزد خداوند یک انسان دروغگو نوشته میشه، میگه این کذاب هست. حتی یکتب عند الله کذابا. آیا ما دوست داریم که نزد خداوند یک انسان دروغگو نوشته بشیم، کذاب، در جایی که خداوند فلعنت الله علی الکاذبین، لعنت خدا بر انسانهای دروغگو باد، بر کسانی که دروغ میگویند. لعنت خدا یعنی انسان از رحمت الهی مطرود میشه، طرد از رحمت الهی. رحمت الهی شامل حال او دیگه نمیشه در فردا قیامت. انسان دروغگو. و این ظاهره بسیار بده برای به دست آوردن مال دیگران، ضایع کردن مال دیگران، غصب کردن مال دیگران. به قسم میاد دروغ یاد میکنه، یا رشوه میده به، خلاصه در دادگاه ها اینا و به وکلا اینا میاد رشوه میده برای اینکه حق به ناحق براش حساب بشه. خودش هم میدونه. این دیگه خیلی بده که انسان میدونه که حقش نیست ولی میاد میگیره و راضی هم هست، سرش هم بالا میگیره که بله من حکم دادگاه گرفتم. این حکم نیست، این در اصل شما قطعه ای از آتش جهنم گرفته اید. و در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که من به اون چیزی که
میشنوم و میبینم حکم میکنم. شاید یکی از شما در گفتارش، در سخن گفتنش از طرف دیگر و از طرف مقابلش سخنورتر باشه، بهتر بتونه مطلب رو برسونه و با کلمات بازی بکنه و ناحق رو حق جلوه بده برای خودش. پیامبر صلی الله علیه و آله من که نمیدونم، علم غیب که ندارم، من به اون چیزی که میشنوم میام حکم میدم و من اگر حکم میکردم و شخص میدونه که حقش نیست، در اصل قطعی از آتش جهنم براش حکم کردم. حالا آیا شما دوست دارید یعنی افتخار بکنید به اینکه بله دادگاه به نفع من حکم داده، شما خودت میدونی یقین داری که حقت نیست و با رشوه و پول دادن و پارتی بازی اینا اومدی این کارو کردی و به نفعت حکم داده شده. فردای قیامت که دیگه نمیتونی این کار بکنی. خداوند یعنی خودت بر خودت حکم میکنی و میدونی که بله و اونجا هم میگی که بله من به ناحق حق این شخص رو گرفتم، ظلم بهش کردم. و حدیث دیگری داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند من حلف علی یمین مصبورة کاذبا متعمدا لیقتطع بها مال اخیه المسلم فلیتبوأ مقعده من النار. نعوذ بالله. این کسی که قسم یاد بکنه، قسم بخورد بر قسمی که دروغ است و بر اون اصرار می‌ورزد. قسم دروغ، میدونه که این قسم دروغی است ولی مصرانه و اصرار داره بر این. مصبوره یعنی صبر کردن. اصلی مصبوره یعنی خودش رو بر این چیز صبر میده، بر این دروغ اصرار میورزه. کاذبا متعمدا، در حالی که دروغ میگه، یعنی این قسم دروغین است که بر اون پافشاری میکنه. متعمدا و از روی عمد، به خاطر اینکه طرف مقابل بهش پیشنهاد پول داده، بله بیا به نفع من حکم، یعنی به نفع من قسم بخور و به نفع من شهادت بده که این مثلا زمین مال منه یا این مغازه مال منه. امروز اتفاق میفته خصوصا در میراث، بردن میراث. خیلی افراد هستند که قسم‌های دروغ میخورند برای اینکه مقداری از مال دنیا رو به دست بیارند، در حالی که نمیدونن واقعا این دارن آتش جهنم رو به خودشون حمل میکنن. و قسم دروغین در این دنیا قبل از آخرت انسان رو میگیره. قسم دروغین. لیقتطع بها، دقت کنید اینجا دنبال حدیث، لیقتطع بها مال اخیه المسلم، تا اینکه به وسیله این قسم دروغین مال برادر مسلمانش رو به چنگ بیاره، به دست بیاره و از او بگیره. لیقتطع، قطع بکنه مال برادر مسلمانش رو. حالا نتیجهش چی میشه؟ پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید فلیتبوأ مقعده من النار. چنین شخصی پس جایگاه خودش رو در جهنم بجوید. چنین اشخاصی که این گونه قسم دروغین میخورند پس جایگاه خود را در جهنم جستجو کنند. آیا ما یا هر انسانی حاضر میشه که به دست خودش آتش جهنم رو برای خودش مهیا بکنه و جستجو بکنه؟ پس انسان وقتی که قسم یاد میکنه هرگز چیزی
مد نظر قرار نده مگر رضایت الله. فقط در قسم خوردنت وقتی که از شما خواسته میشه قسم یاد بکنید، فقط رضایت خدا را مد نظر قرار بده. و به همین خاطر رسول خدا صلی الله علیه و سلم به ما مسلمانان امر کرده که در هنگام قسم خوردن صادق باشیم، راستگو باشیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید احلفوا بالله و بروا واصدقوا فان الله یحب ان یحلف به. به خدا قسم یاد کنید و برو و در قسم خوردنتان نیکی کنید، خوبی کنید. واصدقوا و صادق باشید، راستگو باشید. فان الله یحب ان یحلف به، زیرا خداوند دوست داره که به او، به ذات او قسم یاد بشود و قسم خورده شود. و این باز دلیل بر اینه که فقط به ذات الله انسان باید قسم یاد بکنه و در قسم خوردنش صادق باشه، راستگو باشه. از دیگر آداب عبادت یا آداب قسم خوردن، از دیگر آداب قسم خوردن اینه که انسان هرگز بر چیز حرامی قسم یاد نکنه. قسم نخوردن بر چیز حرام، این شرطه. پس هرگز بر چیزی که حرام است قسم یاد نکن. و انسان مسلمان باید بدونه که درست نیست و جایز نیست که انسان قسم یاد بکند که حرام است. مانند اینه که مثلا بگه به خدا قسم یاد میکنم که اصلا صله رحم رو انجام ندم، به پدر و مادرم خوبی نکنم، یا به اقوام و خویشانم خدمت نکنم و خوبی نکنم. این حرام است. قسم بخوری به این که کار خوبی رو انجام ندی، این حرامه و درست نیست. پس این قسم جایز نیست و درست نیست. و رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماید من حلف فی قطیعة رحم او فیما لا یصلح فبره الا یتم علی ذلک. کسی که قسم یاد میکند به این که قطیعه رحم بکنه، قطع رحم بکنه، یا این که قسم یاد بکند به اون چیزی که اصلا صلاح نیست و درست نیست، پس نیکی اون اینه که به این قسمش پایبند نباشه و هرگز به این قسم توجهی نکنه. خیلی هستن که مثلا میگه قسم یاد میکنه که دیگه به خونه تو نیام، پا تو خونت نذارم، اصلا به دیدنت نیام، یا اصلا دیگه با اقوام و خویشان همه قطع رابطه میکنه، قسم یاد میکنه. نه، اینجا باید بری و کفاره قسم میدی و انجام میدی و هرگز این قسم رو عملی نکن، چون درست نیست. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که در قسم‌هایمان دقت بکنیم و به هر چیزی قسم یاد نکنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.